حدود 10 سال پیش وقتی که هنوز این شکلی بودم اولین کوله‌مو خریدم. توی این مدت چندین کوله دیگه هم خریدم. با من همراه باشید تا بهتون بگم به نظر من بهترین کوله چه کوله‌ایه. سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدین به این ویدیو جدید. امیدوارم حالتون خوب باشه. یکی از لوازم سفر چه شهرگردی چه طبیعتگردی کوله پشتیه. امروز می‌خوایم در این مورد صحبت کنیم که چه کوله پشتی برای سفر از همه بهتره و چرا. من حامد حسنی هستم، یک عاشق سفر و در این کانال تجارب و نتایج تحقیقات خودم رو با شما به اشتراک می‌ذارم. همونطور که قبلا گفتم، حدود 10 سال پیش وقتی می‌خواستم اولین سفر طبیعتگردی داشته باشم، خیلی راحت رفتم یک مغازه لوازم کوهنوردی فروشی و اولین کوله‌مو خریدم. اون موقع هنوز اهل تحقیق و بررسی نبودم، به خاطر همین عواملی که برام مهم بود عبارت بود از یک، قیمت خوب که دنبال کوله ارزون بودم، دوم کیفیت خوب که طبیعتاً حرفای آقای فروشنده ملاک عملم بود و سوم هم هرچی بزرگتر بهتر، فکر کردم جای بیشتر داره بهتره. اولین کوله‌ام یک کوله 60 لیتری بود که جای جداگانه برای کیسه خواب، چادر و مت داشت. قسمت پایین جلوش از هم جدا میشد، 60 لیتری بود و بزرگ، حتی یه مقدار میشد اندازه‌شو بزرگترم کرد. جنسش هم محکم بود. باش خیلی جا رفتم، هیچ وقت زیپاش خراب نشد و فقط یه بار یک از کلیپساش شکست. از اون طرف هم اصلا ارگونومیک نبود. در کوله کشی‌های طولانی پشتمو اذیت می‌کرد و تعریق داشتم، خیس میشد و تهویه مناسبی نداشت. از همه بدترم این که وقتی می‌خواستی دنبال یه چیزی تو کوله بگردی، باید تمام کوله رو می‌ریختی بیرون تا بتونی دسترسی پیدا کنی به اون چیزایی که اون زیره. در کل برای اون ابتدای کار خوب بود، ولی اگه تجربه الان داشتم یه همچین کوله رو دیگه نمی‌خریدم. خیلی زود فهمیدم این کوله بزرگه و برای برنامه‌های یک روزه مناسب نیست. برای همین باید می‌رفتم یه کوله کوچیک‌تر می‌گرفتم. اولی کوله 25 لیتری کوچیک گرفتم که برای الهام مناسب بود، چون خیلی باریکه و برای برنامه یه روزه خیلی خوب بود. ولی خب باز این کوله خیلی دیگه کوچیک بود، یعنی یکم وسیله اون اگه بیشتر میشد نمیشد. باید یک کوله باز یه ذره بزرگتر هم میگرفتم. کوله‌ای گرفتم که هم بتونم توی برنامه‌های یه روزه‌ای که یکم جای بیشتری میخواد استفاده کنم، همین که بتونم برای سفرهای کوتاه مدتی که فقط مثلا میخوام برم تهران و برگردم، میخوام لپتاپم همراهم باشه، بتونم از اون استفاده بکنم. این دفعه کوله از برند نورس فیس گرفتم که خیلی جاهای مختلفی داشت برای کاربری‌های مختلف. میتونستی لوازمتو توی سفر مرتب بذاری، مدارکتو میتونستی جدا جدا بذاری تا دیگه راحت پیداشون کنی. همینطور اینکه لپتاپت اونجا هست و زیرش یه چیزی داشتش که در اثر گذاشتن و برداشتن هیچ آسیبی به لپتاپت نمیرسید و جاش هم نسبتاً خوب بود دیگه. میتونستی چیزهای مختلفی هم علاوه بر خود لپتاپ توش بذاری که برای هم سفر یه روزه طبیعتی میتونستم ازش استفاده بکنم و هم برای یه سفرهای کوتاهی که لباس زیادی ندارم. اصلا خراب نشد، خیلی ازش استفاده کردم، هیچ وقت هیچ کارش نشد. خیلی ریلایبل هستش، یعنی قابل اعتماد هستش و میدونی که هیچ وقت تو رو تنها نمیذاره. این بار نوبت این شد که برای الهام یک کوله جدید بخریم. تجربه قبلی رو استفاده کردیم و با در نظر گرفتن چند تا نکته کوله رو انتخاب کردیم. اول اینکه چون نمی‌خواستیم خیلی هزینه بالایی انجام بدیم، یه برند چینی رو انتخاب کردیم که معتبر باشه. این برند نکو که می‌بینید برند خوبیه، جنساش هم مرغوبه. نه به اندازه برند اروپایی، ولی خب در مجموع کاملا راضی کننده است و شما رو اصلا اذیت نمی‌کنه. تو چند سال استفاده که ازش داشتم واقعا کیفیت خوبی داشته. چند تا نکته رو در مورد خریدش در نظر گرفتم. یکی اینکه این کوله علاوه بر اینکه از پایین بهش دسترسی هست و از بالا هم دسترسی هست، روی کوله هم یه دسترسی به شما میده تا اینکه میخوای وسایل رو برداری، لازم نیستش که لوازم کوله رو همه رو بریزی بیرون و این خیلی کارایی زیادی داره. یه موضوع دیگه جانمایی روی بدنه. این کوله خیلی خوب روی بدن میشینه و ارگونومی خیلی خوبی داره، خصوصا برای خانم ها خیلی عالیه. کاملا روی لگن قرار میگیره و وزن رو به پشت اعمال نمیکنه. همینطور پشتش یه حالتی داره که اجازه تعریق زیاد رو نمیده. با اینکه این کوله کوهنوردی محسوب میشه، اما به خاطر دسترسی خیلی خوبی که داره برای سفرم خیلی راحت میتونم ازش استفاده بکنم. اینجا بود که کمی تحقیق کردم و برای سفرامون دنبال کوله خوب گشتم، چون کوله خودم هم که بهتون نشون دادم خیلی مناسب سفر نبود. دیدم توی انواع مختلف کوله هایی که وجود داره نوع خاصی از کوله هست که بهش میگن کوله های مسافرتی، یعنی اصلا برای کوهنوردی نیست و فقط برای سفر است. یکی از مهمترین تفاوت های این نوع کوله ها اینه که کامل از رو باز میشه و دسترسی کاملی به تمام لوازم به شما میده، مثل یه چمدون. دیگه خبری از بندهای متعددی که روی کوله‌های کوهنوردی وجود داره نیست، چون نیازی به اون بندها نیست و همینطور اینکه از رنگ‌های شادی که معمولاً کوله‌ها هم دارن خبری نیست. و یه خاصیت دیگه‌ای هم که این کوله‌ها داره اینه که
میتونید شما از پشت کاوری روش قرار بدید که کاملا روی بندهای کوله رو میگیره و عملا وقتی که اون کاور بسته باشه دیگه مثل چمدون میتونید با این کوله برخورد بکنید و از دسته‌هاش بگیرید و بلندش کنید. خصوصا این موضوع برای پرواز که شما کوله هاتون ممکن بنداش به جای گیر بکنه خیلی خوبه، چون شما میبندینش و خیلی راحت میرین به کانتر پرواز. برخی از این مدل کوله ها هستن که چرخ هم دارن که من البته اصلا پیشنهاد نمی‌کنم، چون این مدل‌هایی که چرخ دارن خیلی سنگینن و واقعا به درد نمی‌خورن. برخلاف جاهای دیگه دنیا که این نوع کوله‌ها خیلی معروف هستن و اگه شما در یوتیوب سرچ کنید به زبان انگلیسی خیلی محتواهای متعددی در این مورد هست، تو ایران خیلی جا نیفتاده و من کمتر تونستم پیدا بکنم نمونه‌هاش رو. به نظر من یکی از بهترین های این نوع کوله اگه بتونیم پولش رو بدید، کوله هست از برند آسپری. آسپری یک برند خیلی معتبر آمریکاییه که کوله‌های متعددی از جمله کوله‌های کوهنوردی تولید میکنه. یک نوعش به اسم فیرپوینت نوع مسافرتی هستش. این کوله در سایزهای مختلفی تولید میشه. نوع 40 لیتری یکی از پرفروش‌ترین انواع کوله مسافرتی در دنیاست، به خاطر اینکه هم کامل از رو باز میشه، هم کیفیت خیلی خوبی داره، هم اینکه میتونید با خودتون داخل کابین هواپیما ببرید و اندازه‌ش اونقدر بزرگ هستش که شما رو میتونه کاملا ساپورت بکنه. سایز بزرگتر هم داره ولی خب اون 40 لیتریش خیلی عالیه. اگر بتونید پیدا بکنید واقعا عالیه. من پیشنهاد میکنم. خودم که میخواستم بخرم قیمتش یکم بالا بود، اون موقع 200 خورده $2 بود و من 240-50 دلار بود و من نمیخواستم 240-50 دلار پول به کوله بدم. به خاطر همین بازم گشتم، چون من میخواستم حتما یک کوله مسافرتی خوب بخرم و اونقدر هم نمیخواستم هزینه پرداخت کنم. گشتم تا با برندی به اسم ماونتین ویرهاوس آشنا شدم. برند ماونتین ویرهاوس یک برند هستش که در چین تولید میشه ولی دیزاینش در انگلستان هستش. کلیه لوازم سفر و کوهنوردی تولید میکنه و قیمت‌های فوق‌العاده مناسبی داره. متاسفانه این برند توی ایران شعبه نداره و اجناسش هم تقریبا توی ایران به صورت معمول پیدا نمیشه، ولی چون فروش آنلاین داره و تقریبا الان دیگه همه یه آشنایی در یه گوشه از این دنیا دارن، خیلی راحت میتونین از دوستانتون بخواین که اون رو خریداری کنن و هزینه‌شو بهشون پرداخت کنین و بعد در سفری که به ایران دارن براتون بیارن. من هم همین کارو کردم. کوله‌ای که من خریدم یک کوله 60 به اضافه 20 بود، یعنی یک کوله اصلی داره که از دو جا بهش دسترسی کامل هست، مثل چمدان میتونی بهش برخورد بکنی، توش لوازمت خیلی خوب جا میشه و علاوه بر اون یک کوله کوچیک 20 لیتری هم روی کوله اصلی بسته میشه که هم موقعی که میخواین توی سفر باشین میتونید دوتاشو به هم ببندین، میتونید اون کوله کوچیکش رو از جلو به بندها آویزون بکنین تا تناسب کاملی از وزن داشته باشین و دیگه به پشتتون فشار زیادی نیاد و کوله شما رو به عقب نکشه. و همینطور این که وقتی که شما میرین سفر خب خیلی موقع میشه که شما میخواین یک کوله کوچیکی هم داشته باشین که با خودتون این ور اون ور ببرین. اینطوری وقتی رسیدین به مقصدتون کوله رو توی هتل میذارین و موقعی که میخواین برای گشتای روزانه از هتل بریم بیرون این کوله کوچیک رو با خودتون میبرین. یکی از بهترین خریدهای زندگی من بوده این کوله. تمام بندهاش به خوبی پشتش کاملا بسته میشه، همینطور کاور بارون داره که در موقع لزوم میتونید روی کوله رو بپوشونید. خیلی جلب توجه نمیکنه، رنگش طوریه که خیلی داد نمیزنید که من یه توریست هستم. من اینو خیلی دوست نداشتم. جنس خیلی خوبی داره. توی چند سالی که من در سفرهای مختلف استفاده کردم هیچ وقت هیچ اتفاق بدی براش نیفتاده و بهتون پیشنهاد میکنم که این رو بخرید. ولی بازم شاید خودم یه روزی اون کوله 40 لیتری آسپری رو بخرم چون خیلی دوستش دارم و به نظر من اگه بتونیم هزینه‌اش پرداخت کنیم از این ماونتین ویرهاوس هم میتونه گزینه بهتری باشه. امیدوارم این ویدیو اطلاعات خوبی در مورد خرید کوله پشتی برای سفر به شما داده باشه. اگه دوست دارین در مورد موضوعات مرتبط دیگه مثل اینکه چطوری این کوله رو بچینیم بهتره یا اینکه چه لوازمی رو باید برای سفر با خودمون داشته باشیم ویدیو درست کنم، حتما ممنون میشم برام توی کامنت ها بنویسید تا در ویدیوهای بعدی براتون درستش کنم. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. ممنون میشم اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید. این لایک کردن شما باعث میشه سایر دوستانی که اهل سفر هستن این ویدیو بهشون نشون داده بشه و من هم انرژی بگیرم برای ویدیوهای بعدی. با سابسکرایب کردن کانال هم ویدیوهای بعدی که در مورد سفر هست رو از دست نمیدید. پس فعلا تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.